خودش. نه دورت بگردم عزیز درون دل برون من. میکنه آقای ابطحی هم زندانی سیاسی بود در درون حاکمیت. دونه دونه برات اسم بیارم، دونه دونه برات پس اسم بیارم. همه اینها اپوزیسیونن. نخیر، در درون جمهوری اسلامی هن. اینا اختلافات درونی خودشونه. اگر آقای ابطحی یه روزی موافق بوده بعد یه روزی همین رفته الان هم زندان موافق مخالف، جمهوری اسلامیه. اگه الان موافقه پس از اپوزیسیون ابطحی اگه نیست یه دونه، از ابطحی اگه تونستی یه دونه، یک دونه مورد بیاری که گفته ما از جمهوری اسلامی باید گذر کنیم، اشتباه کردیم این قانون اساسی رو تو ایران اجرا کردیم، اشتباه کردیم ولایت فقیه رو چپوندیم تو این قانون اساسی که بلای جون این مردم شد، اشتباه کردیم با ساز شورای نگهبان رقصیدیم، اصلا شورای نگهبان رو چرا ما باید میذاشتیم اینجا، چرا باید ما فلان میگه. ببین سر تا سر قوانین جمهوری اسلامی آقای فرانکو فاسده. من گرفتم شما چی میگی. ببین عزیز من دارم در مورد فرمول صحبت میکنم، شما در مورد اعداد. من دارم میگم به یه منطقی برسیم. تعریف منطق اپوزیسیون آقا چیه؟ شما درون میری رو جمهوری اسلامی اشخاص. اپوزیسیون درون میگه جمهوری ابطحی اسلامی. پس چی؟ من میگم اپوزیسیون یعنی چی؟ میگی پس ابطحی چی؟ عزیز من ببین پاسخ این که اپوزیسیون، عزیز دل من قربونت برم، اپوزیسیون یعنی من تلاش میکنم برای رسیدن به آزادی و رهایی ملتم، اوکی. برای منافع ملتم. آیا ملت ما همگی این ولایت فقیه تعریف رو میخواهند؟ اپوزیسیون نیست. این ادعا رو میتونه آدمهای جمهوری اسلامی هم بکنن، به این نمیگن اپوزیسیونی. خیلی خوب. ما تعریف بحثمون سر اینه اشتباهه. که آقای تاجزاده در درون حاکمیت اپوزیسیونه. ایشون بفرماد بعد این زندان از ملت فرانکو ایران جان، عذرخواهی فرانکو کند، جان، این از مردم آنالوژی ایران. خودتونه، این درون و برونی. برای این شما باید یه چیزی رو بتونی توضیح بدی نه بقیه هم الان یه لحظه بفهمن. من شما جواب بده. شما موافق قانون اساسی جمهوری اسلامی هستید؟ نه جواب منو بده نیستم. من با تو بحث کنم یا نکنم. شما قانون آقا اساسی میگم جمهوری نه اسلامی رو قبول نیستم. داری؟ قبول داری یا نه؟ به من بگو قبول داری من من برم بیرون. میکروفونم بسته است بچه ها، این چرا اینجوری میکنه؟ نمیشنوه انگار. شما به من من یک کلمه بگو. بک چنل کتبی بزنم نه نیستم چند بار تکرار کنم آقای فرانکو؟ ببخشید من سوالم اینه شما قانون اساسی جمهوری اسلامی رو قبول داری یا نداری؟ بله بله 100%. قبول داری قانون اساسی جمهوری اسلامی رو؟ بله با من بله. حرف نزن بابا، برو تمام پیکارت شد. میکنه. بسیار عالی. میریم سراغ آقای سیروس. ردیه بیچه. خدا رو میریم شکر. سراغ آقای سیروس. آقای سیروس بفرمایید شما. با سلام خدمت دوستان، من صحبت ها در دو جهت خواهد بود. یکی این که من به هیچ وجه نه آقای ترامپ نامه فدایت شوم می نویسم نه پتیشن می کنم بیا لطفاً بمباران کن ایرانو. تا چی بشه آقای رضا پهلوی تحمیلی بیاره اونجا. نه، اینا رو ولش کن اصلا. بیا یه سوال دیگه ازت. تو رضا پهلوی ترامپ و این آدمای درجه چندی اولا اینا رو. آقای شک، من این بولتنی که دارم اینو در 2 هفته پیش در لس آنجلس چه سیتی هال تظاهرات بود، من اینو اونجا تو دستم داشتم، توجه میکنید. البته خیلی ولی ناراحت بودن. من به وضوح دارم میبینم که شما نوشتید چه چیزایی رو نمیخواید، ولی هیچ کجاش ننوشتید چی میخواید. این بولتن شما در واقع چرا قربون من نوشتم که برای من یه سیستم مذهبی نمیخوام، مجاهد نمیخوام، عرض کردم کمونیست من به نمیخوام. وضوح میبینم شما چی نمیخواید، آها، ولی شما خودتون اون هم چیزی احتمالاً که نمیدونید چی میخوام اونم میخواید. نوشتم. من برای بفرم. ایران یک گاورمنت لایسیته میخوام. دو، یک گاورمنت فدرال میخوام، ریپابلیک فدرال آف ایران. توجه میکنید؟ از این احمد ذهنیت میخوای یا من. از کسی ببین دیگه دوست من، میخوای؟ آخه شما میای از یه سری احزاب، مثلا مجاهد احزابن دیگه. شما میگی من حزب و نمیخوام، نوع حکومتی که میخواید رو میگید. شما باید در واقع بگید، شما چیزی که من متوجه میشم نمیشه any kind of king. خب؟ شما میگید من کینگ نمیخوام. از شما من میپرسم آیا رضا پهلوی رو به عنوان رئیس جمهور ایران برای 8 سال آینده میخواید؟ پایین نوشتم، نمیخواد پایین رو نوشته. بخونی متوجه این میشیم. اوبونتو یه مانیفست داره، هر چی بهش میگی میگه تو نه مانیفست. قربون تو برم، من پایین رو برو، یه خورده حالا پایین شما نوشتم. توضیح بده، خودت بگو. من نوشتم که ما نمیتونیم برای مردم ایران 1979 نیست، مردم ایران خواب نیستن، ما نمیتونیم برای اونا تصمیم بگیریم. آقای رضا پهلوی
این نه بسیار عالی، خوب این توضیح چانس رو دادید. داره و اولین رئیس جمهور ایران بشه، ولی نه کینگ. عالیه. توجه میکنی؟ بولتنتون رو توضیح دادید. حالا بزنیم بریم بفهمید، در خدمت. به آقای یه ترامپ. سوال از زیر آقای بار بپرسم آقای شاید. نه خودم دارم میپرسم، شما اینجا بعدم بپرس. شما دارید میگید که من به هیچ عنوان زیر بار این رقت نمیرم که ترامپ درخواست کنم حمله کنه یا کمک بکنه به ما. من درست متوجه شدم شما رو؟ بله، اینم دلیلش این است که اینا بر مبنای نامه فدایت شامه و ماها اصلا یه پتیشن و فلان به من اهمیتی قائل نیستن. اینا بر مبنای منافع سیاسی national benefit of United States عمل میکنن و اونم نه تحت این که تاثیر بدیهیاته، شما دارید اجازه بدیهی. بفرمایید من توضیح بدم. اونم بلا تاثیر از چه کشورهای قدرتمندی مثل چین که 85 تا 90% نفت ایران میره به چین، با یا با روسیه شوروی و این برنامه ها، بدون صحبت با اینا و یا اتحادیه اروپا، فقط آقای آقای سیروس، ترامپ تصمیم نمیگیره. شما دارید توضیح واضحات میدید که خب هر توضیح کشوری دنبال واضحات، منافع خودشه. پس من شما سوالم ولی میدونید دیگه، از من بله همه پرسیدین منم میدونیم، جواب اصلا دادم. همه میدونیم. آه. سوال من یه چیز دیگه است. شما اینو من اکنالج میکنم که الان این جزء منافع آمریکا هم هست که جمهوری اسلامی نباشه، ولی سوال اینه که شما چرا درخواست نمیکنید ازش؟ میگی هیچ تأثیری نداره. حالا شما دو تا حالت داری. اینا میخوان تصمیم بگیرن که میگی رو منافع خودشون. شما بگید وقتی رو منافع خودشونه، اگر شما ازش درخواست هم بکنید کمکی نمیکنه. من اگه اینا رضا پهلوی را بیارن، فردا ناوگان امریکا در خلیج فارس هم اونجا اتراب بکنه، فردا جنوب ایران را منطقه اهواز آبادان را اینا محاصره خواهند کرد. گفت به ما میگن که آقا شما بلد نیستیم، بذاریم ما با تکنولوژی جدید ما نفتتون رو استخراج میکنیم. واقعا کاری این که تو کارو میکنن؟ ونزوئلا چقدر کرد، خوب، کار چقدر خوب کار میشه اگه این کارو خیلی کنن. کاری عالیه، که تو خیلی عالیه، ونزوئلا کردن، توجه میکنید. خیلی خیلی عالیه. قشنگ. بنابراین من به هیچ وجه خب این سیستم به نظر امریکا را است. تراست نمیتونم بکنم. نه تموم شد خب و این رفت. مشکلش این خیلی کجاست؟ خوب میشه مثلا آقای شل و من بی پی و اینا بیان توی مثلا منطقه گازی آرش، بد نیست. نه، قادر اصلا نه. التماس کنیم ما خودمون حالا زمان 50 60 70 سال پیش نیستش، ما تکنولوژی داریم، خودمون میدونیم چجوری شما استخراج منظورتون کنیم. اما کیه؟ جمهوری ما اسلامی رو میگید؟ ما آره جمهوری اسلامی، بله. ما یعنی او فعلا ما یعنی جمهوری اسلامی، فردا یه حکومت دیگه ای. اوکی. نه فعلا که نگاه کنیم یعنی جمهوری اسلامی. فعلا که مشخص تکنولوژیشون داریم بله. میبینیم با چشمامون. خب تکنولوژی شل و بی پی رو داری با تکنولوژی جمهوری اسلامی مقایسه میکنید شما؟ من اونها تجربه ای که در ایران نه، شما در مورد با تکنولوژی گفتید کشور نه تجربه. گفتید با امپریالیستی خودمون امریکا داریم داریم، تکنولوژیشو، بهترش هم داریم، که درسته؟ تجربه ای که با کشور امپریالیستی امریکا داریم، من به هیچ وجه تحت هیچ شرایطی هیچ معامله با امریکا نمی کنم. در چاه نفت رو ببند، اینو میفهمم. شما میگید که ما تکنولوژیشو خودمون داریم، بهترش هم داریم، اینو نمیفهمم. من بهترش نگفتم، گفتم بهترشو نه، بهترش اینو نه، میگی ما حرف خب، دهن من نه نذارین لطفا. معلومه باید بهترش باشه. شما میتونی بگی من تکنولوژیشو دارم، یه دونه این تلمبه ها هستش دستی کار میکنه، 4 نفر داره تکنولوژی، اینم دیگه داره نفت در میاره از زیر زمین. ولی والا شما فکر وقتی شما میکنید که میگید داریم تو بس. نیازشو، شما وقتی میگید دارم و نیازشو ندارم یعنی بهترشو دارید، مگه غیر از اینه؟ نه، من هرگز نمیگم ما بهترشو داریم، ولی ما کیپابیلیت هستیم، تکنولوژی در ایران هستش، ما میتونیم خودمون استخراج بکنیم. نمیخوایم کشورهای خارجی بیان اونجا استخراج بکنند و 50% هم خودشون وردارن. اینو نمیخواید نمیخوایم. سم نمیخواید نه. بگی که آقا من این کار آوتسورس میکنم، یه شرکتی داریم ما که میخوایم جنسشو بفروشیم، جنسمون هم اسمش نفته، کارمندم میگیرم ولی حقوق نمیدم یه بهشون. سوال من میتونم بکنم من الان کی من تو داره نوبتم میخوره؟ برای بچه صحبت. ببخشید ریرا، شاید یه لحظه. آقای فرهنگ شما تشریف دارید؟
به جناب فر میکروفون تو و باز میشه صدا. آقای رضا پهلوی که پاش به ایران برسه، من آقا یه اون لحظه آقای تضمین. سیروس بذار اجازه بفرمایید، هی سوال میکنه، من یه من کلم صحبت سوال کنم. نکردم، گفتم من سوالم میخوام این بود سوال آقای فرهنگ تشریف دارید، سوال من این بود با شما چی کار دارم قربونت برم. آقای فرهنگ شما تشریف دارید. سب. صدات باگ داره، من کف کردم میخوام برم بخوابم ولی صداتون خوب نیست متاسفانه. میتونی ای بابا، میتونی یه کاریش کنی؟ ببین چی کار میکنی. اصلا نمیفهمیم چی میگه آقای فرهنگ. میگه چند دقیقه بهم فرصت. چند دقیقه چشم. حالا چند میشه دقیقه من فرصت. سوالم رو بپرسم از آقای. از آقای سیروس بله. بفهمه. ایشون نوشته توی همین چیزی که داره اینجا، این تابلویی که گذاشته، میگه که مردم به اندازه زمان 1979 خام نیستن. ما الان احتیاج به جمهوری داریم. آیا 1979 مردم جمهوری نیاوردن؟ آیا سایرس؟ من شما مصری کردین، من نوشتم نه، خام و پخته اینا نمیدونم، نه گفتم we گفت. don't live in era of 1979 and cannot decide for Iranian people. Reza Pahlavi could be first president of Iran but not as a king. اینو نوشتم. خام و بی اینو خام و گفتی، خیالی و فلان ننوشتم خودت همچین صحبت. گفتی، ننوشتی، ولی گفتی که مردم خام نیستن که الان کینگ بیاد، ما رپابلیکن می هستیم. حالا آیا مردم از 1979 رپابلیک نیاوردن توی جامعه ایران؟ کینگ بوده؟ ببین دوست محترم، زمان شاه مردم، نه فرهنگ سیاسی مردم اینقدر، نه این همه دکترای علوم سیاسی داشتیم، نه فرهنگ سیاسی مردم به خاطر این فرهنگ خفقانی که محمد رضا شاه به وجود آورده بود. هیچ حزب تشکیلات سیاسی نبود. تشکیلات سیاسی اندیشای نو یا در دانشگاه بسط میگیره الان یا مگه به هست وسیله گروه های آقای سیاسی. سایرس؟ الان مگه هست؟ وایستا هر صحبت، هیچ نه کدوم تو از میگی اینا رو ما در شاه، ایران خفقان نداشتیم. نه شاه آقا بدتر بوده اجازه بدی آقای خفقان شاهین خامنه آقای ای؟ سیروس، اصلا بحث ما این نیست، کجا هیچ بردید کدوم بحث از اینا ما رو رو. من زمانشان آقای نداشتیم. سیروس آقای سیروس ما نمیخواد بله ما بحث ما. خام بودیم. آقای of سیروس صدای من course. میاد؟ بله صدای من میاد؟ بفهمید، بفهمید ما در اصلا خدمت. بحثمون اینا نیست، در مورد این چیزا صحبت نمیکنیم. خانم ریرا شما چی میخواستید بگید؟ من میخواستم بگم که ایشون میگن که ما خودمون استخراج میکنیم، ما خودمون میتونیم، ما خودمون فلان. همین الان اولا اینکه ما الان خودمون داریم میکنیم، ولی یه قش خاصی داره میخوره. یعنی آدمای اصلی مملکت که مردم کشور ما هستن بی‌نصیب هستن از این ثروت ملی و فقط پسر آقای شمخانی و زیردستهاشون و نوچه هاشون و بازوان آقای شمخانی دارن از این نفت تغذیه میکنن. جمهوری اسلامی هم برود، ما باید ما داریم معامله میکنیم، طرف نابش رو این همه هزینه نکرده آورده اونجا، با عاشق چشم ابروی ما نیست و قطعا یه امتیازی باید بدیم و امتیازی باید بگیریم. امتیازی که میگیریم اینه که ما داریم از جمهوری اسلامی راحت میشیم. و اصلا من میگم، منی که خارج از کشور زندگی میکنم، میگم که از ایران و دانش ایرانی بالاتر وجود نداره. ولی خب ما باید هزینه بدیم دیگه. هزینه زنده بودن ما چی باید باشه آقای سیروس؟ خانم هزینه ریرا اجازه بفرما من این رو توضیح بدم. اول اینکه از ایران و دانش ایرانی بالاتر وجود نیاریم یک حرف کاملا بی‌معنی است. من دوم مثال اینه که زدم، مثال مثال زدم. دوم اینه که خانم متاسفانه این فرهنگ کالچر، فرهنگ عوضی که داریم، اختلاس از زمان ناصرالدین شاه تو این مملکت بوده. یه امریکایی رفتن آوردن که بیا مسائل دارایی حساب کتاب ما را بکن، با اونم بعد از چند سال انداختن بیرون. همون امریکای دارویس بود، نه چی بود از دقیقا یادم، زمان رضا شاه آوردن، باز دوباره انداختن بیرون. اختلاس در زمان
محمد رضا شاه، آخرای محمد رضا شاه اختلاس در وارد کردن شکر کرده بودن. چند تا وزیر میلیون ها دلار دزدیده بودن، هیچ کدوم به زندان نرفتن. اختلاس پیش این کساف حکومت نکبت هم هستش. این فرهنگ در واقع ماست، می‌دونی باید چی عوض بشه. میگه آی سیروس فردا آی, هم باز ادامه خواهد داشت. آی سیروس کاری که بفرمایید. میکنه از خود اختلاس بدتره. میدونید از خود اختلاس بدتر چیه؟ اینکه اختلاس رو نورمالایز کنی. بگید نورمالایز نمیکنم تابوت. آقا، این فرهنگ ماست، صبر کن 120 سال آقا، صبر فرهنگ کن. ماست. نورمالایز نمیخوام بله بکنم آقای بله. شد. حرف آقا داد دهن من نزن، صبر نزد. کن. من میخوام بگم برادر من، فرهنگ عقب مانده ای داریم ما. ایشون می‌دونی چی میگه؟ میگه که اختلاس تا بوده همین بوده، تا هست همین هست. این یعنی نورمالایز کنی یه چیزی رو. بنده میگه این جزئی از ماست. اشاره به کالچر پاوریتی که در ایران داریم. همه منافع شما ایندیویدوال با اینکه شخصی اینو هاست. به فقر فرهنگی بندازی، یعنی داری میگی این یه چیز نرماله تو جامعه، بخشی از فرهنگ ماست، ولش کنید. این میشه نورمالایز کردن. متاسفانه در 150 سال گذشته همچنین بوده. شما و دارید کی نورمالایز میخواد، میکنید، به کی میگه معنای کلمه دارید این نورمالایز میکنید این اختلاسو. سیستم فکری را من میخواد. صحبت چیه های شد آقا، این صحبت ها چیست؟ چی میگه اینو پروموت بکنیم بیایم فهم میکنیم؟ من میخوام بگم برمیگردیم، باعث برگردیم به خودمون. باشه. ایراد این چیزی داریم. که شما میگید معنیش این نیستش. این چیزی که شما میگید یه معنی دیگه میده. خب شما حالا نباید توضیح هیچ وقت دادم بگید که خدمتتون. تو باید توضیحتون رو گوش کردم. میگم این که شما بگید تا بوده همین بوده، تا هست همین هست، به این کار میگن نورمالایز نه، کردن. بنده به هیچ وجه بس میساندرستندین شده آقای شما شد. آره دیگه، شما از قاجار شروع کردی تا اینجا حکومت نکبت، بعد گفتی ببینید اینی بابا که از شما روش دست قاجار گذاشتید. انقلاب مشروطیت شروع کردیم ما، همون تبریزی ها انقلاب مشروطیت خدمتتون آوردیم. وارث انقلاب مشروطیت رضا شاه نکبت شد. باش. آقا تو کودتای انگلیسی شد. آی سیروس شما خیلی خارج از بحث، اصلا اتاق ما رو نه هایجک کردید. اصلا این بحثی که در رابطه با اجازه رضا بدین شاه دیگه، میکنید، میخوام برم با یکی دیگه صحبت کنم. کافیه آی خواهش سیروس. میکنم بفرمایید تشریف ببرین. رو به سلامت، قربونتون برم. من مرسی. نه شما باید برید، من کجا برم عزیزم؟ من چی با میگی آقا؟ اجازهتون خودم میرم پایین. مرسی، مرسی. خیلی ممنون، مرسی. آقای فرانک شما بفرمایید. آیا باید به بله ترامپ التماس بله، مردم ایران باید به ترامپ التماس کنن. ولی اینکه همش میگن شاهزاده به ترامپ التماس نکرده، از کجا معلوم؟ شاید پشت پرده کرده باشه. خب این که التماس نشد که. التماس باید جلوی همه باشه، دیده بشه. اونی که اونجا میکنه، اونا میشه اون بازی های دیپلماتیک خودشون. اینو الان هم اینجا یکی میگه ابزار، اون یکی میگه ترامپ ابزار رضا پهلوی. با اینش کاری نداریم ما. شما منظور چیه؟ میخواید، منظور که جلوی مثلا 10 تا سیاستمدار دیگه که کنار ترامپ همو نه بکنه اوکیه. نه یه جوری چرا؟ بگه که چون مطمئن شخصیت بشه. ترامپ رو چی دیدین که فکر میکنید که اگه جلوش انجام بشه یا یه سابقه هایی دارین جلوش که نه. دیدید؟ خب چی منظور راکس، چی؟ باید بذاری من بگم منظورم چیه، حدس نزن که. باید یه جوری بگه که اگه من شک نفهمم که اون گفته، یعنی التماسش نکرده. یه جوری باید بگه که جلو همه، به این میگن التماس کردن، و همه بفهمن که درخواست، یه کمپین را بندازه بگه مردم من ایران متوجه بیایید با من شدم من بریم از متوجه ترامپ درخواست کنیم. من متوجه شدم. من گفتم که اه، از کجا معلوم که اگه همچین التماسی که با این تعریفی که شما ارائه دادین انجام بشه ترامپ حرفشو گوش میکنه؟ چطور چرا مثلا گوش شما میخواید بگید واسه شخصیت، گوش نیست. نه شما میخواید، واسه من به شما میگم 0.5% چیزشو بالاتر میبره احتمال اینکه کمک کنه رو. میدونم قبول این به داری؟ خاطر اینکه مثلا شخصیت ترامپ شخصیت خودشیفته ایه. آیا فکر کنید روی خودشیفته یه همچین به کاری خاطر جواب هر میده؟ چی. یا یه سری قبول نه داری یا یه باید شما مقداری که نمیدونید کمک میکنه. نه خب شما یه تعریف آقا خاصی از منت کشیدن و اینجور حرفا زدید. بعد منت گفتیم باید حتما نه، همه من منت نه، شکل متوجه بشن. التماس. التماس بدتر از التماس التماس. هستن. اه، میگم بدتر از التماس هستن اصلا هرچی. اوکی. من میگم شما میگیم باید یه تعریف خاصی ارائه بدین که باید من شک متوجه بشم، نباید پشت پرده باشه. خب خب بله. شما باید ببین، ثابت کنید که باید این جلوی بقیه کانسنت بده بهش که من این درخواست رو دارم ازت میکنم، همه هم بدونید من دارم این درخواست رو میکنم، و اون پشمشتا و یواشکی و بین خودمون باشه کسی نفهمه، و این بازی هم نداریم. دقیقا متوجهم شما منظور من اینه. متوجهم. شما چجوری میگی که اگه
این کاری که همگان بدونن انجام بده تا اینکه پشت بگه تاثیرش بیشتره. شما اینو چجوری ثابت میکنید؟ نه چجوری صاحب؟ خیلی ساده. شما وقتی این کارو بکنید به حملش مشروعیت میدید در افکار عمومی. شما مخالفی با حرف من؟ نمیدونم، یه توضیح بیشتری بدید چجوری مشروعیت در میده. افکار عمومی اگر رضا پهلوی بیاد یک کمپینی را بندازه و به همراه مردم ایران از آقای ترامپ درخواست کمک کنه با ریش و قیچی دست خودش، آیا این به ترامپ مشروعیت نمیده برای کمک کردن در نزد افکار عمومی جهان؟ نه الزاما. شما باید نه. ثابت بکنید که حالا میده. چرا؟ شما میخواد چی رو نظر منو ثابت بدونید؟ کنم؟ این خود چرا قضیه رو چرا دارم فکر می‌کنید چنین؟ شما من صحنه‌هایی رو دیدم که طرفدارای آقای پهلوی توی مثلا خبرگزاری‌ها داشتن در مورد اینکه مردم ایران آقای پهلوی رو صدا می‌کردن یا ما می‌خوایم به شاهنشاهی باز بگردیم صحبت کردن و حتی خود موجی و بقیه مهمانا یه حالت مسخره اینا رو نگاه کردن. شما فکر می‌کنید حالا مثلا ایشون به ما عنوان کسی که موضوع می‌خواد شاه بشه صحبتمون یا پهلوی امکان داره خواها شاه؟ نیست، ما داریم در مورد ترامپ صحبت نه، میکنیم. من از یه تجربه گفتم. شما مشروعیت از کجا میاد؟ از اینکه کسی که میخواد رهبر کشوری باشه برای گذار یا حالا حتی برای آیندهش بیاد اگه مثلا منت دقت حالا نمیکنید التماس فرانک جان. بکنه، چرا فکر در مورد میکنین اینجوریه؟ من در مورد شما نمیتونین مشروعیت ثابت کنی. رو گوش نمیدی دیگه. مشکلت اینه، حرفتو تا آخرین کلمه جملت بزنی از دست میدی حرف منو. سوال منو کج میفهمی. من کی گفتم مشروعیت رضا پهلوی؟ من از همچین حرفی نزدم. برداشت اشتباه شما نه، بود. شما گفتی مشروعیت پیدا میکنه آقای ترامپ اصلا برای این کار. اینو مشروعیت گفتی. برای کمک کردن پیدا میکنه. یا خودشون خواستن. فردا اگه کژوالیتی بده، کشته بدون حمله جمهوری اسلامی به سیم آخر بزنه، میگه خودتون خواستید. آیا این کمک میکنه بهش یا نمیکنه؟ این لازمش اینه که لازمش هر دنیا چیه آقای کمک پهلوی میکنه یا نه؟ اول اینو من بگو. اینکه این ممکنه مشروعیت رو کمک بهش کنه. شما نمیتونی با ممکن قاطعیت بگی. نیست، حتما من الان یه کمک حالت، نه، میکنه. من الان یه حالت دیگه رو به شما میگم که اتفاقا کمک شاید نکنه. اتفاقا شاید ترامپ نمیخواد ایشون اصلا یه همچین فرانک خواهش و جان، التماسی فرانک رو جان، بکنه. خیلی شاخه اون شاخه میپه. شما شاید 100 تا حالت رو بگی، نه یه حالت، 100 تا حالت رو بگی که کمک نمیکنه. در این مورد خاص کمک میکنه، قطعا کمک میکنه. شما کانسنت بدی به آخه طرف. شما چه جوری دارید؟ آخه مگه شاهزاده رضا پهلوی ملت ایرانه که داره از ترامپ خواهش میکنه؟ شما اینو مساوی گرفتی بعد میگی خب میگم آره گوش دیگه. نمیکنی حرف من دیگه. من اصلا هنوز وارد این نشدم که کی التماس کنه. دارم صرفا در مورد التماس کردن از ترامپ به صورت کلی التماس کردن. شما نگران این که من بگم رضا پهلوی التماس کنه، تمام فکرت اونجاست. ما داریم در مورد ترامپ صحبت میکنیم. آقای رضا پهلوی التماس نخواهد کرد. من به شما گارانتی میدم، به شخص شما، با بقیه کاری ندارم، چون خیلی حساسی روش. آقای آقای رضا کسی پهلوی دیگه نه هست که تنها بتونه آقای کسی دیگه مردم، هست که بتونه این کارو شما بکنه؟ آقای فرانک، شخص تو این کارو میکنی؟ بله. توی چیزایی که مثلا مثل ایکس این کارو کردن مردم. آیا ولی میگی مشروعیت رضا داشته؟ پهلوی، رضا پهلوی هم که اسکپتیک گفت دیگه، گفت گیر ذهنتون، میگی دامن کبریاییش خدشه‌دار میشه اگه این کارو بکنه. خب من اگه گیری، آخه ذهنت شما گیره، اشتباه قفل میکنید. شده اینجا. من نمیخوام به پهلوی توهین بکنم ولی اصلا نظر من این نیست. نظرت یعنی چیه؟ من جای کبریایی براشون ندارم که بخوام اصلا چنین فکری نه این بکنم. که من فوش فکر نیستش، میکنم که کبریایی من فوش نیست فکر میکنم عزیزم. به عنوان کبریایی یه چیز خفنه. نه فکر کنم داره فوش میدونم میدم. چیز خفری نیست برای من ایشون. بنابراین این چیزی که شما در مورد من میگی صدق نمیکنه. اوکی، شما میگید که آقای خب رضا پهلوی، من فکر کنم نباید پشت التماس. دست این کار کرده. من فکر کنم پشت دست این کار کرده. نه اون، و نه اون من نیست، نه حتی اون جز. خب ببینید شما من کلا این چیزی که میخوام بگم یک دقیقه هم طول نمیکشه، 30 ثانیه. من فکر میکنم که شاید پهلوی و مشاوراش فکر کردن که اگه همچین چیزی رو بگن اتفاقا ترامپ اگه این کار رو انجام بده توی آمریکا با این مشکل مواجه میشه که تو چرا حرف یکی رو که ازت منت کرده یا التماست کرده گوش دادی، مخصوصا اگه عواقب بهش خوب نباشه. آقای ترامپ میخواد اینجوری وانمود کنه منم تصمیم میگیرم چی میشه. بنابراین اصلا من فکر می‌کنم مثلا توی اون
مصاحبه که رضا پهلوی داشت با اون فاکس، من فکر کنم از عمد هیچ وقت مستقیم جواب نمیداد، یعنی حتی به این فکر کرده بود. معلومه گفتم از رضا آن. پهلوی تو فکر کردی 7 بار ازش میپرسه غیر عمدی نمیگه. آقای ببین اوکی. نگاه کن، ببین من چی میگم. پس این التماس این که فکری که من کردم ممکنه کرده باشن دیگه، خودشون نه مشاورهاش که نه آقا نه اصلا. ترام نباید همچین کاری کرد، ما که پشت دست منتو کردیم، چرا بیایم روبرو هم این کارو بکنیم؟ بذار و اتفاقا اینو وارد حالتی فرانک جان بکنیم که عزیزم افتادی افرادی تو بتونن. تکرار، دفعه 15 داری اینو تکرار میکنی. بذار من نه خب پاسخ آقا تو بدم. می‌خواستم ادامت بدم که چه اتفاقاتی میفته یا ممکنه ببین بیفته. یه اوکی. چیزی قبلش به شما بگم. این التماسه تا وقتی که به صورت آگهی رسمی تو روزنامه رسمی نره، یعنی اعلام عمومی نشه، رسمیت نداره. باید بره تو روزنامه رسمی التماسش، رسما باید التماس کنه. تموم شد رفت. موافقی با حرف من؟ نه واقعا موافق با نیستم. کجاش مخالفی؟ من مشکل ندارم اگه این کارم بکنه، واقعا مشکل ندارم، ولی منتها میخوام بگم که یه انتخابی که ایشون کرده و نمیشه هم گفت که الزاما اشتباه، شما اگه و مشاورش اگه باشی، میکرد متفاوت بود. چون اون که چون خودش چه چون تصمیمی چون, میگیره که من چون قبول مسئولیت دارم. ترامپ الان یه پست بزنه که میلیون ها ایرانی از من خواستن در جاهای مختلف با هشتگ ریل دانالد ترامپ که این کار انجام بده، چون میتونه بر خودش اصلا همچین چیزی رو نه به گفتی راحتی اونو درست بکنه. فهمیدم. گفتی من به عنوان دیگه خودم و نه این چیز مردم جدیدی نیست. مشکل ندارم. بله بله. گفتی با در مورد رضا پهلوی داریم الان صحبت میکنیم. اوکی شما اوکی میگید خوبه. که رضا پهلوی اینجوری تصمیم گرفته. اون چه خب من میدونم اونو که اونجوری. من شما الان فکر کن شما خودت بذار جای رضا پهلوی در این لحظه، شما التماس میکنی یا نمیکنی؟ من بگم این به خاطر اینه نه که نمیتونم نه بذارم جاش، یه نه واقعیت سری اینه که نمیتونم نه بذارم. میتونی آخه من نمیتونی باید مثلا بگی 6 تا مشاور الان کنارم باشه، شش تا بشینیم چی بشه؟ 6 تا مشاور کنارم باشه، موقعی که یه کاری آقا میخوام بکنم تصمیم همین بگیرم. من که الان نمیتونم الان هر چیزی رو انجام بدم. ایشون نگاه فکر کنه کن خیلی آقا. مستقل عمل میکنه. شما که همین الان در مورد مردم سریع تصمیمتو گرفتی و گفتی. حالا فکر کن شما الان رضا پهلوی هستی، باید التماس کنی یا نباید بکنی؟ باید و مشاور چی؟ نبایدی ندارم، مثلا اون قضیه فوش میدم. دیدی ذهنت گیره، همشو میای دامن کبریایی اذیتت میکنه. گیری ذهنت بایست داری، قفلی، غیرت داری روش. من به هیچ خدا کاری ندارم. نمیتونم تو این به خدا داری، بعدش هم داری. به اینجا که میرسه ندارم. اینجاشو خوب میایا. به اینجا که میرسه میگه نه ببین رضا پهلوی رو پشت صحبت کرد. بعد میگم این باید رسما بگه جلو همه. میگه خب نه ببین اینطوری تصمیم گرفتی. میگم آقا خودتو بذار جاش، باید این کارو بکنه یا نکنه؟ پاسخ نمیده. میگه باید و نباید نداره که، میتونه ایگنور کنه، اون رو نگاه کنه. خیر ایشون باید قشنگ پوزیشن بگیره، واضح. ببین دقیقا این باید چیزیه که نباید. همه باید روش توافق کنیم. این که باید ازش درخواست بکنیم یا باید درخواست بکنه یه چیز واضحیه، چرا سر این باز بحث داریم؟ این که شما باعث میشین با این رفتارتون این آدم درخواست بکنه یا نه رو من به نظرم بیشتر باید راجبش صحبت بکنیم. چون شما میگی آقا این مسیری که داری میری رضا پهلوی دمت گرم، تو اصلا درخواست نکن، میره تو تلویزیون نگاه میکنه میگه آقا درخواست نکن. ها چی کارن؟ صدا میاد؟ بله بله میکنه. میگه که باید این کارو بکنه یا نکنه. بایدم میگی خودتو بذار جاش. تو جاش بودی این کار درستش این بود که این التماس رو بکنی یا درستش این بود که این التماس رو؟ نظر خودت بگو. ایشون این کجا به تناقض میخوره؟ وقتی حرف خودشه میخواد از جانب خودش صحبت کنه. معمولا شما چیزی که برای خودت هم میخوای برای بقیه هم بخوای دیگه. اون تو ایشون نمیتونه توضیح بده که چرا خودش التماس میکنه ولی میگه رضا پهلوی نباید. نمیتونه توضیحش بده. خیلی تلاش میکنه ولی نمیتونه. این گیره، دقیقا. ذهنش قفل شده. به نظر من ما هم میتونیم خیلی روی این موضوع که رضا پهلوی درخواست مستقیم بکنه تاثیر مثبت بذاریم. ما اگه تو شبکات اجتماعی همین جنگ رسانه‌ای رو اگه بتونیم برگردونیم به سمت ترامپ، درخواست از ترامپ و نتانیاهو، درسته؟ به نظر نتانیاهو هم خیلی نقش خوبی این کارو عملی بکنیم، رضا پهلوی هم پشت ما در میاد، میره رسما از یک رسانه‌ای این رو اعلام میکنه و خیلی مهمه به نظرم حیاتی. بله.
آقای فرهنگ شما یه بار دیگه امتحان میکنید ببینیم چه. آقای فرهنگ صدامون رو میشنوید؟ نه، اینترنت فرهنگ فایده نداره امشب. بچه من خیلی خسته شدم، میخوام برم بخوابم. اگه کسی چیزی هستش میخواد بگه، فکر میکنه که نگه میسوزه، بفرمایید. یه دو نکته اضافه بکنم. صدات خیلی ضعیفه مستر. من بچه‌هایی که هیچ حرفی رو ندارم میدم پایین، که دیگه فقط بچه‌ای که حرف دارن ببونن بالا. خانم دریا شما بفرمایید. من میتونم یه صحبتی بکنم جنابش؟ بگو درود به مستر، بگو. شما. بذار مستر بگه، میکروفونش درست شد. مستر بگو. درود عزیزان. من یه دو نکته خواستم بگم در مورد این تایتلتون. یکی این که آیا باید به ترامپ التماس کنیم؟ جوابش نه هست. حالا اینجا پاز میکنم اگر که توضیح بیشتری خواستید. نه ادامه بدید، چرا نباید این کارو بکن؟ ببینید، به نظر من نوع درخواست خیلی مهمه. توی درخواست کردن شما میتونین بگ بکنین، مثل فقیرها که پول از شما طلب میکنن، یا میتونین دیمند داشته باشین، یا میتونین ریکوست کنین. هر کدوم شما نوع کی خاص وارد خودش روم رو داره. شدید آقای مستر؟ میخوام ببینم صحبت قبلی ما رو شنیدید. من از اوکی، 20 ببین نگاه دقیقه کن. نگاه کن. نه خب پس اینا ما همه اینا رو صحبت کردیم. شما دیمند کنی، ریکوست کنی، یا دستور بدی بهش به شکلی که میگم باید به ما، اینا همش میشه درخواست. درخواست همون دیمنده، یعنی دیمند همون ریکوسته، ریکوست همون رضایت. این رضایت هم من بهش اضافه کنم، رضایت میدم که کمک کنی. رضایت هم همون التماسه. ما داریم در مورد یه چیز صحبت میکنیم. جناب شاه، یکیش مفهوم این هستش که کرامت انسانی توش حفظ میشه، یکیش حفظ نمیشه. فرق دارم. همون ایگو منظور شما از کرامت انسانی، درسته؟ کرامت، ببینید تو مجموع کشور که صحبت میکنیم، ببینید اون فقیر $1 پول میخواد، در حقیقت هیچ کرامتی برای خودش نذاشته، تن به هر چیزی میده که بتونه شکمش رو سیر بکنه. اون کرامت وقتی که ما در زمینه ایران صحبت میکنیم و آقای پهلوی رو لیدر اون اپوزیشن در نظر بگیریم خارج از کشور، قدرت آقای پهلوی از قدرت مردم داخل ایران و خارج از ایران ناشی میشه، اسمش صدا میکنن.